سلام دوستان عزیز، امیدوارم که هر جایی از دنیا که هستین خوب و خوش و سلامت و خیلی قبراق و پر انرژی بشین برنامه های یوتیوب و برنامه منو نگاه کنید. اینجا که میبینید مجتمع پارک اصفهانه، یکی از قدیمی ترین مجتمع های در واقع میتونم بگم یکی از مجتمع تجاری های قدیمی که در اصفهان ساخته شد. این مرکز خرید در سال 1357 تأسیس شد و این مرکز حدود 400 واحد تجاری داره. در این مرکز انواع اجناس لباس، آرایشی، بهداشتی، طلا و جواهر و اسباب بازی و کافه وجود داره که میتونید ببینید.